پسر زود باش دیگه، من پیرمردو چرا سر پا نیگر داشتی؟ ای وای آقا جون، سویچ یادم رفت، یه دقیقه صبر کن برم اونو بیارم. پس این سویچ رو کجا گذاشتم؟ اینجا بودا. این دیگه چیه؟ بیمه عمر سرمایه گذاری؟ نکنه آقا جون بیماری لاعلاجی چیزی گرفته که خودشو بیمه کرده، حالا چیکار کنم؟ پس این پسر کجا مون؟ سلام آقا جون، نوکرتم، سویچ اومد، دیگه نگران نباش. چرا مسیر تو عوض کردی؟ مگه قرار نیست بریم سر کار پیش اوستاد؟ نه آقا جون، برای اون کار وقت هست. اول بریم با هم رستوران یه ناهاری بخوریم، دیگه سر ظهریم. آی پسر، نکنه گندی چیزی زدی صداشو در نمیاری؟ میخوای با این کار دل منو به دست بیاری ها؟ نه آقا جون، زندگی 2 روزه، حالا چی میشه یه روزشو با هم دیگه بریم رستوران؟ پسر مگه گنج پیدا کردی؟ چه خبر این همه غذا سفارش دادی؟ من پیرمرد که نمیتونم انقدر غذای چرب و نمکی بخورم. آخه آقا جون، این همه پرهیز آخرش که چی؟ بهتر از ثانیه این لحظات استفاده کنیم. تازه بعدش هم میریم یه سیرابی میزنیم، بعدش هم میریم یه کافی شاپ. نمیخواد. اگه خیلی اصرار داری فقط بریم پارک نزدیک خونه یه فالوده شیرازی با هم بخوریم. به به، جیگرم حال اومد. فالودش حرف نداره. ای قربون فالوده خوردنت بشم آقا جون. آخه من چه گناهی کرده بودم که باید یتیم بشم؟ زبون تو گاز بگیر پسر، چی میگی؟ آشا نکن آقا جون، خودم دفترچه بیمه و سرمایه گذاری تو دیدم. آخ که چقدر خنگی پسر، من که طوریم نیست. این بیمه واسه آینده توه. آدم از فردای خودش بیخبره، چه بهتر که امروز به فکرش باشیم. پولی که از طریق این بیمه نامه جمع میشه هم به درد ازدواج تو میخوره، هم کمک خرج فردامون میشه، هم اگه یه روزی من نبودم. آقا جون چطور دلت بیاد؟ میونه برای تو، البته بعد 150 نه 250 سال. بیمه هزینه نیست، سرمایه است.